عرض سلام و ادب و احترام به همه محققین عزیز، بینندگان کانال پژوهشی انالیسیس آکادمی تیوی. بنده محسن مرادی هستم و به همراه خانم دکتر آیدا میرالماسی با یه آموزش مهم، جذاب و کاربردی در خدمتتون هستم. هم عزیزانی که عضو کانال هستند و هم عزیزانی که یعنی اون 170 نفری که در حال حاضر در کلاس هوش مصنوعی به عنوان دستیار پژوهش در خدمتتون هستیم، لطفاً ویدیو رو نگاه بکنن. دیگه فراموش نکنید که سابسکرایب بکنید، لایک بکنید، ویدیویی که میبینید قبل از دیدن اصلا لایک بکنید، علامت زنگوله زده بشه که ویدیوهای جدید اعلام بشه، به دوستانتون بگید، به دانشجوهاتون بگید که ما بتونیم زودتر برسیم به آموزش‌های اصلی سریالیمون در حوزه روش پژوهش. بریم ببینیم داستان از چه قراره. خب، سلام مجدد. اگه یادتون بیاد تو اولین دوره بیبلیومتریکمون که سال 2020 برگزار شد یا اواخر 2020، من این مقاله رو باز کردم. اگر فراموش هم نکرده باشید، یک فیلم مفصل سرچ درست کردم، سرچ حرفه‌ای، که اتفاقا از مطالب این مقاله استفاده کردم، یعنی مقاله مارتین و همکارانش که اومده بود چند تا موتور جستجوی معروف مثل گوگل اسکالر، مایکروسافت آکادمیک و بعد چند تا پایگاه استنادی مثل اسکوپوس، مثل وب آف ساینس و غیره رو با هم مقایسه کرده بود. این مقاله رو ازش مطلب آوردیم و من خلاصه ای از مقاله رو براتون گفتم، طبق همه موارد که همیشه به روزترین مقالات رو تو همون دوره بررسی کردیم. اگه این مقاله رو خونده باشید یا حالا هم نخونده باشید اهمیتی نداره، چیز عجیب غریبی نیست، راجع به هر پایگاهی اومده توضیح داده، اما یک جدول مهم داره که شاید بگیم ارزش کل مقاله خلاصه شده در این جدول. بذارید من میرم پایین تر، همجور هم شما میبینید اینا رو. این جدول اینه. بماند که بعضی اخلاق رو رعایت نمیکنن، از تو کلاس اینا رو برمیدارن به عنوان مطلب میبرن و استناد نمیدن به دوره ها، بماند. جدول این جدول بود که برای اولین بار من آوردم براتون و توضیحاتی راجبش دادیم. من الان یک تصویر از این میگیرم همینجا که قیاسی صورت داده از نظر پوشش مقالات و پایگاه ها رو با هم مقایسه کرده. البته باید فیلم سرچ رو دیده باشید که فرق بین پایگاه استنادی و موتور جستجو رو بدونید. این خیلی مهمه. خب این عکس رو اینجا پیست میکنم تا توضیحاتم رو بدم. اگه نگاه بکنید گوگل اسکالر رو ببینیم، هم تو رشته های علوم انسانی و هنر و غیره، هم تو سوشال ساینس، هم تو بیزینس، مهندسیات، تا به آخر پوششش بسیار بالاست، 87%، 88 و الی آخر. شما اگر بخواید قیاس بکنید مثلا با دو پایگاه استنادی مشهوری مثل اسکوپوس یا وب آف ساینس، اصلا از نظر پوشش مقاله ها و اسناد قابل قیاس نیستش. خب آیا الان من باید بگم که پس انتخاب من از این به بعد گوگل اسکالره؟ خیر. قبلا در آموزش های گذشته هم گفتیم گوگل اسکالر چون یک موتور جستجوی در واقع خزنده است،
در فضای اینترنت میچرخه و به کیفیت مقاله ها، به اینکه تو داوری رد شدن، زیر داوری هن، شخص خودش قرار داده، بخوام در یک در واقع واژه خلاصه بکنم، اصلا به کیفیت اون ادبیات تحقیق، اون لیترچر شما توجه نمیکنه. پس به این معنی نیست که بگیم خب من میرم تو گوگل اسکالر، اونجا مقاله است، مقاله هم دانلود میکنم و میام بیرون. پوشش بسیار بالاست، اما چطور میتونیم از کیفیت در واقع مطمئن باشیم؟ درس امروز ما، ویدیوی ما امروز اینه، ما میخوایم این پوششدهی قدرتمند رو داشته باشیم، در کنار اینکه خب رایگانه، در کنار اینکه خب فیلتر نیست، در کنار اینکه دسترسیش برای ایرانی ها ساده است و خیلی عادت کردم، و مزایای دیگه. اسکوپوس و وب آف ساینس دو پایگاه استنادی مشهور دنیا هستن، اما چه کنیم که هزینه باید پرداخت بشه، پسورد باید تهیه بشه و اگرچه اطمینان وجود داره نسبت به مقالات درون اینها و داوران همتاب با ویژگی‌های بسیار سختگیرانه ژورنال ها رو در این دوتا پایگاه نمایه میکنن و گوگل اسکالر هیچ کدوم از اینا رو نداره، میخوایم ببینیم چطور ما اگر مقاله ای رو از اینجا بگیریم از کیفیت مناسبی برخورداره، اعتبار داره، میتونیم بهش استناد بدیم در کارمون و این ضعف محسوب نمیشه. در واقع اگر بخوام اسمی برای این آموزش بذارم، قدرتمند سازی گوگل اسکالر هستش. خب بریم ببینیم چطور میتونیم این کار رو انجام بدیم. خب عزیزان، من اومدم و در گوگل اسکالر رو سرچ کردم، میخوام واردش بشم، وارد گوگل اسکالر میشم. محیطش رو همتون میشناسید، میتونید در واقع اکانت بسازید، راحت وارد حسابتون بشید با حساب جیمیل که مقاله هم اگر سرچ میکنید تو این کتابخونه اضافه بشه. اگر هم نکردید باز اهمیتی نداره. اگر بخوام در حقیقت بیام راجع به بخشاش صحبت کنم، محیط بسیار ساده ای داره علیرغم این همه پوششی که میده. اگر من باز کنم، اینجا در واقع پروفایل منه، کتاب خونمه که هر مقاله ای رو بخوام میتونم تیک کنم که بیاد تو کتاب خونم، و اگر موضوعی راجع به آنچه قبلا سرچ کردم اضافه بشه به این محیط، بهم هشدار بده. بحث متریک مقاله ها و حالا سرچ حرفه‌ای که قبلا گفتم باید حتما آموزش مربوطه رو ببینید که راحت بتونید انجام بدید. من میام سرچ میکنم، مثلا تصور بکنید که کوتیشن بزنم، از عملگرها یادتون نره، قواعد سرچ همه باید رعایت بشه. می نویسم sample size، میخوام این سرچ بشه برام با چی؟ بزرگ می نویسم and با مثلا دوباره کوتیشن میزنم qualitative research. خب میبینید من میخوام سمپل سایز رو پرانتزم میذارم که قشنگ براتون واضح باشه، باز جز عملگرهایی که تو فیلم سرچ حرفه‌ای گفته شده. میخوام سمپل سایز رو در کارهای کیفی ببینم، تحقیقات کیفی، راجع به اون یه سری مقاله و ادبیات جمع بکنم. اینو سرچ میکنم، میگفتم این
و این، یعنی اینا باید با هم باشه. اینا رو برای من سرچ کن. سرچ رو میزنم. همه شما هم قبلا با این محیط آشنا هستید و بودید. خیلی چیز پیچیده ای نداره. برای من عبارت سمپل سایزمو به اضافه کوالیتیتیو، میبینید دیگه ریسرچ آورده با رعایت عملگرها، سمپل سایز، کوالیتیتیو و همینجوری داریم میبینیم. کارهایی که میتونم بکنم اینه که بگم خب مثلا برای من مقالات از 2023 به بعد یا از 2020 به بعد رو بیار. نگاه کنید، قبلش همه زمانها بوده 842,000 تا مقاله آورده. من میگم از 2020 بیار، میخوام استفاده بکنم و 800 و خورده هزار میشه 106,000 مقاله. ممکنه من بگم آقا اینا رو بر اساس تاریخ بیا مرتب کن یا بر اساس ارتباط. الان بر اساس ارتباط مرتب کرده. اگه بخوام میتونم این رو بزنم بر اساس تاریخ مرتب کنه. اول 2024 رو بیاره، بعد 2023 رو و الی آخر. یا بر اساس ربط بیشتر، بر اساس سرچ ما. میتونم نوع رو تعیین کنم، بگم همه انواع کارها یا مقالات ریویو که تو کلاس ها بچه ها دیدن. من خیلی تاکید میکنم اولی مقالاتی که عزیزان میخونن مقالات ریویو باشه. اگر هم از کاری باز کردم خوشم اومد، میتونم این ستاره رو بزنم اضافه بشود به کتابخانه من و دیگه از این بعد هر مقاله‌ای که مربوط به اونه بیاد توی کار من. این کل امکانات مربوطشه. حالا جلوی بعضیا PDF هم گذاشته و یعنی اینکه فایل فول اینا در دسترسه. اما من از کجا میدونم مثلا این مقاله قابل استنادیه؟ اگر من گذاشتم از مثلا 2020 باشه، من از کجا میدونم؟ یا حتی 2024 جدید، من از کجا میدونم مثلا بعضی از این مقاله هنوز چاپ شدن؟ شاید پیش چاپ باشه. من تصور بکنید بروم و از بین اینا این مقاله رو انتخاب بکنم، در حالی که این مقاله هنوز نمیدونم ایمپکت فاکتورش چنده، نمیدونم Q1 Q2 رتبهشو نمیدونم، خیلی چیزا رو نمیدونم. بله داده‌های استنادی اینجاست، قبلا در موردشون صحبت کردیم. داده‌های استنادی شامل عنوان مقاله، شامل نویسندگانش، شامل نشریه‌ای که به چاپ رسیده، سالش، ناشرش، چکیدهش. خدمت شما عرض بکنم مقالات مرتبط باش، ورژن های مختلفی که همین مقاله توی گوگل اسکالر هست، یعنی به صورت تکراری نگاه کنید این ورژن ها هست. چه بسا بعضیش حتی پیش چاپ باشه، اصلاح نشده باشه و شما سراغ یکی از اونها رفته باشید. بنابراین ما اینجا از اعتبار اینا هیچ اطلاعی نداریم. چطور من با این محیط باید کار بکنم؟ این استفاده معمولی بود که ما مقاله رو میبینیم، انتخابش میکنیم، بازش میکنیم و میگیم که خب این مقاله مثلا در مورد اشباع نظری تو کارهای کیفی هستش، حتما در مورد سمپل سایزم توضیح داده که چه موقع به اشباع میرسه. این مقاله رو باز جزء مقالاتی بوده که تو کلاس کیفی بازش کردیم. مقاله مال سال 2024 یه کار سیستماتیک ریویو اومده و در مورد اشباع نظری صحبت کرده. خب این مقاله ایمپکت فاکتورش چنده؟ میتونم بهش استناد بدم؟ ژورنال آیا معتبره؟ چی کار باید بکنم؟ چجوری باید استفاده کنم؟ میخوام بهتون 6 تا افزونه یاد بدم که از طریق اون بیایید و گوگل اسکالر، این موتور جستجو با پوشش بسیار بالا رو قدرتمندش بکنید. افزونه نصب کردن جز کارهایی که یک محقق باید مدام انجام بده، باید بلد باشه. اما اگه بلد نیستید من اینجا انجام میدم، لطفا شما هم روی کرومتون یا حالا روی موزیلا
ایج و غیره میتونید این کار رو انجام بدید. خوب دقت کنید هر کدوم نصب میشه چه کارهایی میتونیم باش انجام بدیم. فقط نصب اهمیت نداره، کارکرد و کاربردشه که مهمه. برای نصب کاری که شما میکنید اینه که میرید این گوشه، این منوی همبرگری این گوشه رو دارید میبینید، اینو میزنید و بعد میرید روی ستینگ. راه های دیگری هم هستا، منتها دارم راه اصولی و ساده و مشخصش رو میگم بهتون. پس منوی همبرگری این 3 نقطه اینجا ستینگ زده میشه. از سمت چپ من میرم روی گزینه Accessibility انتخابش میکنم، پنجره یا دیالوگی برام باز میشه که آخرین گزینش اد کردن ویژگی ها از اون استور یا فروشگاه کروم هستش. پس Add Accessibility Features رو من کلیک میکنم و وارد در حقیقت استور کروم میشم. اولین چیزی که سرچ میکنم افزونه خود این نرم افزاره. خیلی ممکنه داشته باشنش ولی ندونن چجوری باید استفاده بشه. من مینویسم گوگل اسکالر و میزنم. حتما دقت بکنید این افزونه ای که اینجا دارید میبینید، من بازش بکنم بزرگش بکنم، این افزونه رسمی گوگل اسکالره که بسیار بهتون کمک میکنه برای پیدا کردن منابع، ادبیات، خیلی کلمات کلیدی و غیره. طریقه نصبش چیه؟ اگر کروم رو فارسی کرده باشید اینجا نوشته افزودن به کروم، ولی اگر به این صورت انگلیسی باشه نوشته add to کروم، یعنی افزونه رو من انتخاب کردم، اکستنشن رو انتخاب کردم، پلاگین هر اسمی که میخواید بذارید، قراره به مرورگرمون اضافه بشه که قدرت پیدا بکنه. add to کروم رو میزنم و یک پیغامی میاد اینجا که اطمینان میخواد حاصل بکنه که آیا من میخوام این افزونه رو نصب کنم. میگم بله، add extension، add رو میزنم و چه اتفاقی میفته؟ میاد این افزونه دانلود میشه و نصب میشه اینجا. من الان اینجا کلیک بکنم ممکنه بگن بچه ها کجا رفتش؟ این علامتی که شبیه پازل، یه تیکه از پازلی که ما میچینیم، افزونه های ما اینجا میره. ما میخوایم از افزونه استفاده کنیم، باید موسمون رو ببریم روی این، کلیک کنیم و بیایم پین اون افزونه رو روشن بکنیم. اگر هم افزونه رو نخواستیم میتونیم از این 3 نقطه بزنیم و بگیم آقا اینو ریمووش کن، حذفش کن. ریموو بکنی، نگاه بکنید دوباره از مجموعت میره کنار و اینجا می‌نویسه add to کروم. پس به راحتی میتونید افزونه رو اضافه و حذف بکنید. اینو یک بار گفتم که برای افزونه های دیگه هم در واقع شما در نظر بگیرید. add to کروم رو باز میزنم، add extension رو میزنم، میرم اینجا و پین میکنم که اضافه بشه. الان اضافه شده. این افزونه کروم ماست. الان ممکنه بچه ها بگن خب این چه کاربردی داره، چه کارکردی داره؟ میگم که دوستان دقت داشته باشن. مثلا دارن یک مقاله ای رو میخونن، این که میگم قدرتمند میکنه به این صورت. شما وارد اینجا شدید، میگید که خب این مقاله رو من انتخاب میکنم، میرم توش. بعد اولین کاربرد این افزونه، این که این بالاست، اینه که مثلا شاید معنای این رو ندونید. نه اینکه ندونید، یعنی مقاله راجبش ندیده باشید. دوست دارید مقالات بیشتری راجب سچوریشن یا همون اشباع داشته باشید توی این بخش. شما فقط کافیه با ماوستون روی این در واقع بخش بگیرید و بعد افزونه رو بزنید. اتفاقی که میفته، میره نگاه بکنید،
میره تمام مقالاتی که راجع به این حوزه درون گوگل اسکالر و این پایگاه عظیم هست رو براتون پیدا میکنه و شما یه دفعه میگید که خب من این مقاله رو میخونم، هیچی، من به این مقاله هم مثلا نیاز دارم، اینم میخوام باز بکنی و برای من بیاری و من بخونمش. میبره ما رو تو پایگاه مربوطش و میتونیم بخونیمش. پس عزیزانم، شما به راحتی یک سری عبارت، کلیدواژه‌های غریب یا کمتر مطالعه شده توسط خودتون رو میتونید اینجوری سرچ بکنید باز تو قسمت‌های بعدی. اما از اون واجب تر چیه؟ شما این مقاله رو خوندی، 2-3 جمله جذابش رو مثل کلاس هوش مصنوعی که گفتیم استفاده کردی. مثلا آقا این گفته این در واقع این اشباع نظری توی گرند تئوری استفاده میشه و توضیحات الی آخر. میگید این نویسنده کیه؟ من اینو بازش بکنم. خب این کنار برای شما مقالش میاد، دارید میبینید، یعنی روش کلیک کردیم این تو این رفرنس ها میاد. اما گاهی اوقات شما تو همچین پایگاه هایی نیستید که با یک کلیک بخش مربوطه بیاد. یه مقاله دانلود شده باز کردید، بعد پیش خودتون میگید خب آقا این مقاله، این یکی که اینجاست، اینو من میتونم از کجا پیدا بکنم؟ باز دارم میگم فرض کنید تو این پایگاه نیستید، یک مقاله PDF رو باز کردید و بعد رفتید تو قسمت منابعش، بعد میگید من دنبال این مقاله هم. شما به راحتی میتونید عنوان این مقاله رو اینجوری بگیرید، باز برید رو افزونه‌ای که نصب کردید بزنید، اگر وجود داشته باشه که داریم میبینیم اینجا وجود داره، عنوان رو ببینید براتون میاره اینجا و شما دسترسی پیدا میکنید به اون، اطلاعات بیشتری کسب میکنید. مهمه، برای که میبینید آهان این مقاله 4459 نفر بهش استناد دادن، پس خیلی مقاله مهمیه، ازش 15 تا ورژن هست تو اینجا، اصلا میخوام به این استناد بدم، پس بعد این قسمت سایتیشن رو بزنم. بچه های کلاس مندلی و زوترو دیدن دیگه. اولا انواع حالتهای مختلف در واقع استناددهی رو گذاشته و یا نه اصلا من مقاله مربوطه رو انتخاب کردم، با اکستنشن پیداش کردم، دارید میبینید، واردش میشم تا اطلاعات بیشتری راجبش داشته باشم، فایل DOI، متن کاملش، خب الان میبینید تیلور ام فرانسیس چکیدشه، بعد مقالات مرتبطش رو گذاشته و بر اساس همینم رفته جلو. خب شما تصمیم میگیری که از این استفاده بکنی، کافیه این فایل DOI رو کپی بکنی، ببری تو مندلی، ببری تو زوترو، ببری تو اند نوت. نه شاید دلت بخواد متریک این رو ببینی، بزنی و نگاه بکنی این ژورنال مثلا یا این مقاله چقدر استناد دریافت کرده، تو کجاها نمایه است، همه اینا رو داره به ما نشون میده. یا نه اصلا بلد هستم دو نرم افزار مربوطه مثل مندلی و زوترو یا حتی سومیش اند نوت، میخوام به این استناد بدم، سایت رو میزنید و برای شما فایل RIS اون، فایل بیبتک اون، فایل خدمت شما عرض بکنم انواع فرمت ها رو میاره و شما میتونید دانلود بکنید که از این به بعد در کارتون جمله استفاده کردید دیگه این تو مندلی و زوتروی شما موجوده، این فایل بیب یا RIS یا رفمن یا حالا هر فرمت دیگه. بریم سراغ دومی مفسونه مهم. عذرخواهی هم میکنم، من یه مقدار سرما خوردم، صدام گرفته، معذرت خواهی میکنم. دومین افسونه
بسیار اهمیت داره. دیگه روالش رو میدونید از کجا باید برید، بنابراین من مستقیم میرم توی وب استور و اینجا سرچ میکنم Rapid Journal Quality Check. میخواد کمک بکنه که کیفیت ژورنال ها رو چک کنیم. من سرچ میکنم که افزونه رو برای من پیدا بکنه. این افزونه هست Rapid Journal Quality Check. انتخابش میکنم، عین قبلی Add to Chrome، Add Extensions رو میزنم. تو این صفحه میبینید که این افزونه انقدر قدرتمنده که دسته‌بندی های دیگه‌ای هم گذاشته، یا بهتر بگم رتبه بندی های دیگری را هم قرار داده. به صورت پیش‌فرض این چیزایی که داریم میبینیم، مثلا SJR مال سایت سایمگوه، به ما میگه که آیا مقاله شما Q1 اون مقاله که دارید انتخاب میکنید Q2 یا هر چیز دیگه. اگر این رو ببندید دیگه این رو نشون نمیده. اگه میخواید اطلاعات بیشتر راجع به هر کدوم از اینا داشته باشید، کافی ماوستون رو روی علامت سوال ببرید و به شما میگوید که در واقع رتبه بندی بر چه مبناییه. هر کدوم رو ببرید این رو به ما داره نشون میده. بعدی باز به همین صورت میبینید که میگه این رتبه بندی مال چه مؤسسه‌ای، بعدی به همین صورت و الی آخر. فرض کنید من از بین اینها میام و CCF رو هم انتخاب میکنم. باز میگم این انتخاب شماست که رتبه بندی ها به چه صورت باشه. وقتی که این کار تموم شد، انتخابتون رو انجام دادید، تایید انجام شد، نیازی دیگه به این صفحه ندارید. این صفحه رو شما میتونید ببندید و میرید داخل این بخشی که گفتیم که دیگه توضیح نداره و پین رو روشن میکنید. افزونه مربوطه اضافه شده. خب این افزونه چیکار کرده؟ اگر برویم داخل گوگل اسکالرمون میبینیم آهان یک سری رتبه بندی اضافه شده اینجا. مثلا این مقاله هیچ رتبه‌ای نداره، اینجا هم قرار گرفته، این بالا هم قرار گرفته. یا مثلا این یک مقاله هستش که Q1 هستش، sample size for saturation. باز پایین تر بریم باز همین اتفاق میفته. یا تو صفحات بعد دیگه، یعنی از این به بعد این همراهتون هست. هر چیزی رو که سرچ میکنیم میگرده برای ما، میگه این مقاله طبق این رتبه بندی چه وضعیتی رو داره. پس بسیار به ما کمک میکنه. میتونید سایر بخش ها رو هم فعال بکنید، باز بکنید که اطلاعات بیشتری رو به شما بده. اما من برای اون افزونه قدرتمندتر دیگری رو در نظر گرفتم. پس الان من تو این صفحه قطعا میرم سراغ مقالات Q1 و اونها رو باز میکنم و میخونم. این نشون میده که کدوم مقاله ها اعتبار بیشتری دارن و من قابلیت این رو دارم که در کار خودم استناداتم رو بهش بدم و این امتیاز بیشتری رو برای من میاره. اینکه فقط جدید باشه، اینکه من راحت ترجمهش بکنم، اینکه مثلا تو فرض کنید فلان انتشارات اینا تعیین کننده نیستن، PDF داشته باشه یا نداشته باشه اینا تعیین کننده نیستن. اوکی، بریم سراغ سومیش. خب عزیزانم، افزونه هوشمند سوم که بهمون بسیار کمک میکنه تو اعتبار سنجی رو بریم از بخش سرچ پیدا بکنیم. این بار میخوام سرچ بکنم X citation. این افزونه رو میخوایم پیدا بکنیم. میگم پیدا بکنه، همین هستش که دارید مشاهده میکنید. بازش میکنم دیگه، استاد نصبش هستید. Add to Chrome رو میزنم، دارید میبینید اسم کاملش هم اینجا گذاشته X Citation Journal Ranking in Google Scholar. Add to Chrome رو میزنم،
add extension عین قبلیا اضافه می شود به مجموعه افزونه های ما، داره دانلود میشه، اضافه میشه. بعضی از افزونه ها کمی حجم بیشتری دارد، باید یه خورده وایسید. خب دانلود شد، نصب شد و الان کجاست؟ میریم از داخل این علامت پازل پینش رو روشن میکنیم و اضافه میشه به مجموعه‌ای که داریم میبینیم. چی کار بکنیم؟ کجاست؟ الان چه اتفاقی افتاده؟ اگه من برم داخل گوگل اسکالر اینجا، یه بار از این خارج بشم، اساسا به صورت کلی بیام تو صفحات قبل، میبینم خب اکسایتیشن اضافه شده. یعنی من کلی اطلاعات دیگه به دست آوردم. قبلا میدونستم Q1 Q2 اون دسته بندی که 4 دسته رتبه بندی ژورنال ها توی SJR بود، اما حالا وقتی میرم روی اینا میبینم خب اسم ژورنال نوشته شده و در کنارش ایمپکت فاکتور اون، ABS اون، اینا همه نمره دهی های مختلفه ها اضافه شده. کشوری که در واقع اون ژورنال در داخل انتشارات مجلاتش رو نمایه کرده، این انگلیس، آمریکا، انگلیس، هلند، سوئیس و الی آخر. پس ببینید چقدر کامل شد. علاوه بر اینکه Q1 Q2 Q3 و اینا رو تو افزونه قبلی داشتیم، الان اینجا روی هر کدوم که میریم به ما اولا اسم ژورنال رو میگه، دوما ایمپکت فاکتور اون ژورنال رو میگه. برای پیدا کردن ژورنالمون هم بسیار کمکمون میکنه، مگر اطلاعاتی موجود نباشه ازشون. داریم میبینیم این افزونه چیکار کرده. طبیعتاً کمک میکنه ژورنال مناسب تری رو انتخاب بکنیم، ژورنالی که هم تو دسته بندی در دسته Q1 باشه و ایمپکت فاکتورش مثلا بالای 2 باشه، بالای 3 باشه. کشور مربوطه هم داریم میبینیم. از طرف اینجا هم اگه نگاه بکنیم یه علامت نامه مانندی اضافه شده. اگر من روش کلیک بکنم، کاری که میکنه برای ما چکیده اون مقاله و عنوان رو هم میاره برای راحت تر کپی کردن. چون بعضیا میگن نمیتونیم، من چجوری الان این قسمت رو کپی کنم، لینک سخت کپی کردنش. اینجا واسهتون حاضر آماده میذاره، هر کدوم رو بزنید. بعدی رو من میزنم، لطفا نگاه بکنید، قرار میده براتون و شما میتونید استفاده بکنید. بنابراین از این نظر فوق‌العاده هست. خب عزیزان من، بهتره بریم سراغ افزونه 4. افزونه 4 میخواد نقاط ضعف 2 افزونه قبلی رو در واقع کمتر بکنه. همه شما بزرگواران یا خودتون خوندید یا تو کلاس هایی که شرکت داشتید گفتیم که شاخص های قدیمی مثل ایمپکت فاکتور، چارک بندی های Q1 و Q2 Q3 و Q4 یا سایت اسکور، هر کدوم ضعف هایی دارن، بهشون نقدای بزرگی وارده. و در زمانه کنونی که خیلی ها مقالاتشون رو هنوز به چاپ نرسوندن ولی اون مقاله رو دانلود کردن، خوندنش، یا نه دانلود کردن در جایی همرسانیش کردن، به اشتراک گذاشتن، برای دوستانشون فرستادن، وارد مندلی کردن، وارد زوترو کردن. خب این نشون میده اون مقاله دیده شده و مورد دانلود قرار گرفته شده. بنابراین دانشمندها، صاحب نظران این حوزه گفتن چطور بتونیم تشخیص بدیم که مقاله مورد اقبال قرار گرفته. شاخصهایی رو پدید آوردن که بهشون
alternative متریک میگن، یعنی شاخص های جایگزین. جایگزین چی؟ شاخص هایی که جایگزین این شاخص های سنتی شدن. در دوره کنونی معتقدند که بسیاری از مقالات در وهله اول باید دیده شوند، خوانده شوند، سیو شوند، اشتراک گذاشته بشن تو شبکه‌های اجتماعی مثل اینستاگرام، توییتر و غیره، و این یک شاخص مهم برای یک ارزش گذاری برای مقاله یا ژورنال محسوب میشه. پس من برای قدرتمند کردن گوگل اسکالر میام چیکار میکنم؟ اینجا سرچ میکنم آلت متریک که افزونه مربوط به اون رو اضافه بکنم. میگم که اینو که نمیخوام پاک بکنم، میگم سرچ بکنه. اینجا برام آوردش. 2 تا هستش، یه دونه برای پابمد، پایگاه پابمد، ولی این رسمیه، امتیاز بالایی هم آورده. Altmetric for PubMed، هم برای پابمد استفاده میشه و هم گوگل اسکالر ما. عزیزان این رو هم باید نصب بکنن. نصبش رو به سرعت میریم، اد میزنیم، اد اکستنشن رو میزنیم، دانلود و نصب میشه، پین رو میزنیم، پین زده میشه. من یک بار گوگل اسکالر رو بستم چون بعضی از افزونه ها باید ازش خارج بشی از محیط موتور جستجو و بعد وارد بشی، بنابراین دوباره وارد گوگل اسکالر میشم و الان این افزونه، نگاه بکن، این افزونه اضافه میشه به سرچی که ما میخوایم انجام بدیم. فرض کنید من همون قبلیه رو سرچ میکنم. نگاه بکنید الان اینجا یه نمره اومده به اسم آلت متریک یا AM. داره میگه این مقاله رو میبینی، اینی که این بالا هستش، حالا با تمام موارد مثلا Q1 ایمپکت فاکتورش اینه، 51 نمره یا اسکور اون هستش که البته محاسبات مختلفی برای به دست آوردن این نمره هست. اما منظورش چی است؟ بریم ببینیم. یا رفته تو مندلی یا زوترو یا ازش تو شبکه‌های اجتماعی مثل توییتر، اینستاگرام و غیره نقل قول شده، نام برده شده. یادمون نره با ورود هوش مصنوعی این نوع از شاخص‌ها بسیار اهمیت دارن. داریم می‌بینیم آلت متریک رو. حتی اگر توی مجلات ما وارد بشیم، خیلی از ناشرین برای تک تک مجلاتشون این در واقع گزینه رو گذاشتن. مثلا فرض بکنید من وارد امرالد میشم و دارم اینجا رو میبینم. میبینید این شاخص آلت متریک گذاشته شده، میگه که در واقع چند بار خونده شده در مندلی. دارید میبینید دیتیلزش رو اگر بزنم که جزئیات رو ببینیم، کامل داره توضیح میده و اطلاعات اضافه هم به ما میدهد. تو چه سورسایی؟ اینجا داره میگه کاربرای توییتر یا در واقع اکس این کار رو کردن. اینجا میگه در حقیقت تو دایمنشنز که بازی پایگاهه استناد شده و 2960 نفر اینو تو مندلهشون مثلا بردن. بعد به ما حتی اطلاعات بیشتری میده، میگه چه کشورهایی، دانمارک خدمت شما اینجا آورده، نوعش رو داره میگه که در واقع چه افرادی بودن، عمومی بودن یا ساینتیست بودن. میگه 5 نفر افراد عمومی بودن، 1 نفرشون ساینتیست بوده. فوق‌العاده است، بسیار جذابه. باز تو قسمت‌های دیگه هم میتونید وارد بشید که خب این چه اخباری در مورد این بوده. دارید میبینید تو همچین وبلاگی در مورد این مقاله صحبت شده یا در مورد سیاست‌های در واقع این سند باز تو جاهای مختلف داریم میبینیم که صحبت شده. پس روز به روز داره این شاخص اهمیت بیشتری پیدا میکنه. حالا تصور بکنید نه برای برخی از
در حقیقت ناشرین، بلکه برای تک تک این مقالات این الان گذاشته شده و شما میتونید روش کلیک بکنید و وقتی کلیک میکنید تمام اطلاعات رو ببینید که 81 نفر تو توییتر کلیک بکنید خواهید دید، 377 نفر توی در واقع دایمنشن بوده، موتور جستجوی دایمنشن. انقدر آدم خوندن تو مندلی، کسایی که این رو خوندن کشورها رو مشخص کرده. اینا تو دوره هوش مصنوعی هم نبوده. کسایی که در واقع تو مندلی در واقع مقادیری که خونده شده میتونیم کلیک بکنیم ببینیم چه رتبه‌ای داشتن دانشجوها، تو چه مقطعی بودن. اینا تأثیر میذاره تو انتخاب اون مقاله. آیا مقاله ساده ایه در حد مقالات دانشجوی، خواننده هاش کیا هستن، اینا تأثیر گذاره. غیر از اون شماره دیجیتال دیو آیش رو، حالا بعضیا چون اطلاعات دیگه هم باش همراه میگن فایل دیو آی یا شماره دیجیتال در واقع شناسه دیجیتال، اسم محققین، عنوان و غیره رو هم اینجا براتون میاره. اما افسونه پنجم به شدت مورد علاقه خودم هستش. شاید به اندازه 10 برابر سرعت کار مرور ادبیات شما رو کوتاه خواهد کرد. این افسونه که دوباره در جهت قدرتمندتر کردن پایگاه یا موتور جستجوی گوگل اسکالر هست رو شما سرچ میکنی با این اسم گوگل اسکالر PDF ریدر. پس نامش هست گوگل اسکالر PDF ریدر. وقتی این رو سرچ بکنیم این افسونه با این شکل و شمایل ظاهر میشه. میخوایم نصبش بکنیم به روال بقیه، روش کلیک میکنیم، add to chrome رو برای بار 5 داریم میزنیم، بعد add extensions رو میزنیم، نصب میشه. میریم توی منویی که گفتیم پازلی شکل این بالا پین میکنیم و اضافه میشه به مجموعه افزونه های شما این بالا. خب حالا کارکردش رو ببینیم چقدر جذابه. اومدم بعد از نصب داخل جایی که سرچ کرده بودیم در گوگل اسکالر و شما همیشه علاقمندید که مقالات PDF رو دانلود بکنید و شروع بکنید به خوندن. فرض کنید این مقالات دارای PDF هستن. من مثلا این مقاله رو با توجه به شاخص هایی که قبلا وجود داشته و افزونه ها به ما کمک کردن PDFش رو میخوام در واقع بخونم. باز میکنم و به خاطر نصب در حقیقت این افزونه میبینیم که فضایی که داره PDF این رو میخونه تغییر میکنه. یعنی یک PDF خانی اومده برای این پایگاه که فوق‌العاده به ما کمک میکنه. الان تو بقیه هم برم همین رو مشاهده خواهید کرد. من دوباره مثلا اینجا وارد میشم، باز داریم میبینیم که با همین افزونه این باز میشه. ممکنه بار اول از بعضی از براوزرها اجازه بگیره، یعنی بخواد میپرسه ازتون آیا میخواید با این افزونه بازش بکنم. به هر حال وقتی ما باز میکنیم و شروع میکنیم به خوندن، در گذشته اگر یادتون باشه بخشی رو میخوندیم و برامون جذابیت داشت به هر صورت و میخواستیم ازش استفاده بکنیم. بعد این منابع رو وقتی میخواستیم نگاه بکنیم باید میرفتیم، حالا اگر منبع رو نوشته بود یا استناد رو نوشته بود باید میرفتیم توی پایین
میگفتیم آقا مثلا منبع شماره 2 هست، من باید این منبع رو سرچ بکنم، بگردم پیداش کنم. یعنی تصور بکنید یه 10 دقیقه 20 دقیقه ممکن بود طول بکشه چند تا منبع رو شما پیدا بکنید. اما الان با حضور این افزونه بسیار جذاب که همیشه جز از ابزارهای کاربردی خودم هستش، من میام روی این یک کلیک میکنم، اتفاقی که میفته همونجا برام مقاله مربوطه رو باز میکنه. مثلا فرض کنیم 22 باز مقاله رو اینجا پیدا کرده، من میتونم همینجا سرچ گوگل و دیدنش تو رفرنس ها رو بزنم، یا گزینه های دیگه، مثلا فرض کنید این رفرنس. همونجا شما میتونید مقاله رو ببینید، نویسندگانش یعنی اطلاعات استنادیش کامل میاد، ژورنال مربوطش، سالش، اینا رو میتونید ببینید، چکیدش رو میتونید بخونید. باز میکنم چکیده قابل خوندن، انتشارات دیگه لازم نیست برید پایین بگردید تو اسامی، همینجا میتونید بفهمید این مقاله، کتاب، منبع به صورت کلی چیزی که بهش استناد داده داره در مورد چی صحبت میکنه. میتونید حتی سیو بکنیدش و یا استناد اگر میخواید بهش بدید، در واقع بخش سایت رو بزنید و به این منبع اگر خواستید استناد بدید استناد بدید. غیر از اون نشون میده که چند نفر به این منبع استناد دادن، مقالات مرتبط با اون رو نشون میده. یعنی تک تک اینها من زدم الان میگه این 30 تا کار به این استناد دادن، برمیگردم یعنی تمام کارهایی که به این استناد دادن رو هم نشون میده، یا مقالات مرتبط با این رو به ما نشون میده و میزنیم و این مقالات مشاهده میشن. بنابراین به سرعت به اون مقاله دسترسی پیدا میکنیم، در حالی که هنوز تو مقاله اصلی حالا یا بیسمون یا مقاله مهممون هستیم. باز من میرم پایین و یک مورد رو انتخاب میکنم، مثلا 15 رو، همین وضعیت رو اینجا میبینم، شمار رو میزنم، قشنگ چکیده و بقیه اطلاعات اینجا دیده میشه و قابل رویت هست. و الکی بعضی از مقالاتی که نمیخوایم رو دانلود نمی کنیم یا دنبالشون نمیگردیم، اینجا برامون حضور دارن. باز من یک مورد دیگه اگر از در واقع این پی دی اف ها باز بکنم، مثلا فرض بکنید که میرم تو صفحه بعدی و خدمت شما عرض میکنم بعد از اینکه این بخش آمدن، فرض کنید این مقاله از انتشارات اشپرینگر رو من پی دی افش رو میزنم، به زیبایی میاد با این پی دی اف ریدر، با این پی دی اف خوان باز میشه و هر نوع فرمت حالا استناد گذاری، حالا اینم باز فرمتش از IEEE. بذارید نوع دیگری رو ببینیم که مثلا فرض کنید که اینو باز بکنم. یعنی میخوام بدونید که وقتی با فرمت های دیگه مثل هاروارد و APA و غیره هم استناد داده باشن، باز به همین صورت شما این شخص رو میبینی و یا این شخص رو میبینی و میخوای ببینی خب کار چی بوده. لازم به رفتن تو منابع و سرچ و اینا نیستش، کافیه روش کلیک بکنی و مقاله مربوطه برای تو باز میشه، به سرعت میتونی بررسیش بکنی، بخونیش و حتی از توش ترجمه لازم رو داشته باشی و تو کار خودت استفاده بکنی. الان این کار مثلا 6039 تا بهش استناد داده شده، میتونی با کلیک روی هر کدوم از اینها هم موارد رو ببینی. بسیار فوق‌العاده است، حتما از این استفاده خواهند کرد دوستان. خب میرسیم به ششمین افزونه که در حقیقت یک هوش مصنوعی مولد هستش که خیلیا ازش استفاده کردن، اما این بار در قالب یک افزونه مرتبط با گوگل اسکالر میخواد عمل بکنه و فوق‌العاده کاربردی براتون خواهد بود. ضمناً توجه داشته باشید که
خب بخش زیادی از این مطالب در کلاس هوش مصنوعی گفته نشده، پس با دقت همه نگاه بکنن. اسم این افزونه هستش Perplexity. خب قبلا شاید Perplexity AI رو دیده باشید، اما منابعی که سرچ میکرده از اینترنت بوده، از وبلاگ ها بوده، غیره بوده. این افزونه الان میاد از منابع داخل گوگل اسکالر در واقع استفاده میکنه و مفاهیم، عبارات، پاراگراف های خودش رو تولید میکنه که با هم بریم ببینیم. اول سرچ بکنیم این افزونه رو که افزونه جدیدی هم هست و داریم اینجا مشاهدهش میکنیم، نصبش میکنیم، روش کلیک میکنم. add to Chrome مثل همیشه، add extension و اضافه میشه به منوی پازلی شکلی که اینجا هست. من فراخوانیش میکنم که بیاد جزء منوها و حالا اینجا اضافه شده. اگر روش کلیک بکنم میبینید که فقط یک در واقع قسمت کوئری یا جستجوگر داره، ولی در کجا؟ در گوگل اسکالر. من برمیگردم به صفحه گوگل اسکالرم و چیزی که داشتم سرچ میکردم. خب من اینجا دونه دونه مقالات رو بررسی میکردم و میرفتم جلو. این هوش مصنوعی مولد هست. قبلا در مورد اینکه چطور باید از اینا استفاده کرد و دچار سرقت ادبی نباید بشیم و موارد دیگه صحبت شده. من با اجازهتون همین بخشی که سرچ کردم رو این رو کپی میکنم، همین عبارتی که از اول سرچ کردیم رو کپی میکنم، میام داخل این افزونه تو قسمت کوئریش این رو چیکار میکنم؟ پیست میکنم و بعد سرچ در گوگل اسکالر رو میزنم تا با هم مشاهده بکنیم که چه اتفاقی میفته. میزنیم و وارد سایت یا هوش مصنوعی پرپلکسیتی میشه. منتها فرق اینه که منابعی که انتخاب میشه همه از گوگل اسکالر هستن و خب این نیاز به پرامپت نویسی داشته قبلا. اگر من باز بکنم میبینیم که مقاله هایی که استفاده کرده این 8 هستن در مورد این سوال و بعد جواب ما رو داده که سامپل سایز در واقع چه ملاحظاتی در کار کیفی باید در نظر بگیریم. داره به ما میگه که در حقیقت بحث قضاوتیش، بحث در واقع مفهوم اشباع نظری رو گفته. هر کدوم هم جلوش منبعش گذاشته شده، منبع در حقیقت موجود در گوگل اسکالر. بنابراین بسیار جذاب هستش. چارچوب متدولوژیکالش رو میبینیم، روش شناسیش رو میبینیم. برای این مفهوم خدمت شما عرض بکنم که نظریات هر کس هم جلوش منبعش زده شده. قبلا گفتیم اینا رو نه کپی بکنید، ترجمه بکنید، استفاده بکنید. میدونید که سرقت ادبی محسوب میشه استفاده از هوش مصنوعی مولد و عزیزان می توانند با این افزونه که خاتمه بخش در حقیقت آموزش ماست به نحوی این ابزارهای هوشمند در انتها شیرینی مضاعفی براشون داشته باشه با این بخش نهایی. حالا هر چیز دیگه ای هم که خواستید در اونجا سرچ بکنید، باز میاید در اون پنجره‌ای که دیدیم قرار میدید و سرچ رو میزنید. در پایانم میبینیم که سوالات مرتبط با این موضوع باز برای ما اضافه میشه و ما میتونیم اینا رو کلیک بکنیم و الان دارید میبینید منابع. نگاه کنید، من وقتی از خودش استفاده کردم، منابع میتونه یک وبسایت باشه یا لینکدین باشه یا جای دیگه، اما وقتی از این افزونه استفاده میشه از گوگل اسکالر. پس فرق این دوتا رو با هم در نظر بگیرید. من
امیدوارم که این آموزش براتون سودمند بوده باشه. تلاشم رو کردم که بهترین ممکن برای قدرتمندسازی یک پایگاه و موتور جستجوی استنادی قدیمی و مورد استفاده همه رو ارائه بدم در یک پکیج. و عزیزان حتما فراموش نکنن حمایت بکنن، سابسکرایب بکنند، لایک بکنن، آموزش ها رو برای دیگران لینکش رو ارسال بکنن، دانشجوهاشون رو ترغیب بکنن کانال رو سابسکرایب بکنن و کامنت هاتون رو منتظرش هستیم. کامنت هایی که همیشه انرژی بخش بوده. و همراه خانم دکتر آیدا میرالماسی از خدمتتون خداحافظی میکنم. خدا نگهدار.